سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاچ. امروز میخوایم با همدیگه یه چیزکیک خیلی خوشمزه برای عاشقای شکلات به خصوص مارس درست کنیم. اینجا مواد لازم چیزکیکمونه داریم میبینیم. حالا بریم که شروع کنیم یه چیزکیک خیلی خوشمزه بپزیم. اول باید بیسکویت‌های شکلاتی رو توی میکسر بریزیم، با هم دیگه مخلوط کنیم. من دارم سعی میکنم در میکسر رو ببندم. اینجا بیسکویتام جا نمیشه، برای همین باید بیسکویتا رو یه کوچولو خردترشون کنم. برم که سعی کنم دوباره در میکسر رو ببندم. بازم در میکسر من بسته نمیشه. بازم یکم بیسکویتامو خردتر میکنم. برای بار آخر بسته میشه. حسابی بیسکویت‌ها رو مخلوط میکنیم که خرد بشن و بعد که خرد شدن این شکلی شدن میریزیمشون داخل کاسه. کره آب شده رو که من تو مایکروویو آبش کردم اضافه میکنیم به بیسکویت‌ها. حالا تو این مرحله باید حسابی مخلوطشون کنیم تا کره و بیسکویت حسابی به خورد همدیگه بره، بافتش مثل شن یا ماسه مرطوب بشه. حالا قالبمون رو میخوایم آماده کنیم. من از قالب کمربندی استفاده میکنم، بهتره شما هم از همین قالب استفاده کنید. کف قالب رو با روغن حسابی چرب میکنیم همونطوری که میبینی. بعد مخلوط بیسکویت و کره که درست کردیم و میریزیمش تو قالب. باید حسابی این بیسکویت ها رو کف قالبمون یک نواخت تا جایی که میشه پهنشون کنیم. و این بیسکویت هامون باید خیلی سفت بچسبه کف قالب. من از ته یه لیوان استفاده میکنم، شما میتونین از دست استفاده کنین یا از همین روش. فقط مطمئن شین که حسابی کف قالبتون سفت شده. الان وقت درست کردن ژلاتینه. ژلاتینتون رو باید با آب جوش قاطی بکنین، کامل هم بزنین تا یک دست بشه. بزنینش کنار. اگر موقع که میخواین اضافه کنین خودش رو بسته بود نگران نباشین، 15 تا 20 ثانیه بذارین تو مایکروویو حله. حالا باید بریم سراغ فیلینگ چیزکیکمون. پنیر خامه‌ای که تو دمای محیط گذاشتیم و میریزیم توی کاسه. با همزن باید همش بزنیم تا نرم بشه. خب ببینیم بافتش چجوریه، نرمه. الان وقتشه که خاک قند رو اضافه کنیم. خاک قند رو حتما علک کنین که نرم بشه و اون گوله های خاک قند توی چیزکیکتون نره. مرحله بعدی اضافه کردن خامه وانیل و ژلاتینه که از قبل آماده کردین. اول یکم با لیسک یا با قاشق مخلوط میکنی. یه مقداری که یک دست شد، حالا میتونین برین سراغ این که با میکسر دوباره یکم همش بزنین که مایه‌مون یک نواخت بشه، به خاطر اینکه خاک قند و ژلاتین به همه قسمت‌های پنیر رسیده باشه. پس با میکسر دوباره همش میزنیم تا کاملا یه مخلوط نرم و یک نواختی بشه. مرحله آخر که جذاب ترین مرحلهشه اضافه کردن شکلاتای مارسه که حتما حواستون باشه خیلی کوچولو خوردش کنین، به خاطر اینکه وقتی چیزکیکمون از توی یخچال در میاد و موقع خوردنشه اون مارسا اگر که خیلی درشت باشه حس خوبی زیر دندونتون نداره. حالا آخرین مرحله باید فیلینگمون رو روی بیس چیزکیک بریزیم. وقتی که اینا رو میریزیم با لیسک حسابی یک نواخت روی بیس چیزکیکمون پهنش میکنیم.
روشو تا جایی که میتونین صاف کنین که خوشگل تر بشه. برای آخرین تاچمون و طعمش از سس کارامل و سس شکلات استفاده میکنیم. حواستون باشه که کم بریزین. بعد با نوک چاقو یا یه سیخ چوبی این شکلی شکلش بدین، یه ذره عطفاریش کنین خوشگل بشه. حالا کارمون دیگه تموم شد. چیزکیکمون میره تو یخچال بمونه، یه شب بمونه، یا اگه خیلی عجله دارین 6-7 ساعت هم کافیه. فردا صبحش چیزکیک خوشگلمون از یخچال در میاریم. این شکلیه. دور قالبتون رو با چاقو خیلی آهسته و آروم جدا کنین. قالبتون هم چون قالب کمربندیه راحت میتونین جداش کنین. یه چیزکیک به این خوشگلی دارین. امیدوارم که درست کنین و لذت ببرین. و نوش جان، اگه دوست داشتین لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. ممنون. تا ویدیوی بعدی. خداحافظ.